آقا سلام علیک. ما بالاخره از دنیای 30 ثانیه‌ای اینستاگرام وارد دنیای کمی جدی‌تر یوتیوب شدیم. امیدوارم که بتونیم کارهایی که اونجا انجام میدادیم و اینجا با یه در واقع جدیت بیشتری پی بگیریم. من گفتم که توی این ویدیو اول بیام صرفا یه کلیتی بگم راجع به ماجرا که قراره اینجا چیکار بکنیم. نکته اولی که باید بگم اینه که کانال قراره خیلی فان باشه، یعنی که مثلا من میام خیلی مثلا بداهه طور شاید مثلا راجع به یه سری چیزایی که توجهمو جلب کرده توی هفته بیام صحبت کنم. البته فکر می‌کنم که ویدیوهای اول اینطوری باشه که یه مقداری به چیزایی که خیلی فکر می‌کنم مثلا مهمه و باید بدونیم اختصاص بدم، بعد بیام مثلا خورد یکم مثلا بحثاش هم مثلا یکم جدی‌تر بشه، شاید مقداری مثلا ادوانس تر بشه، ولی ویدیوهای اول قطعا خیلی شاید چیزای بیسیک باشه. نکته دومی که میخوام بگم اینه که قراره چه کارهایی بکنیم. یعنی به نظرم این ماجرا خیلی مهمه که هم بدونیم که چه کارهایی قراره بکنیم و همین که بدونیم که چه کارهایی رو قراره که ازش اجتناب کنیم. یعنی چه ویدیوهایی اینجا ما میبینیم، چه چیزایی رو نمیبینیم. چیزایی که میبینیم و اون نکاتی که خیلی برای من فکر می‌کنم در واقع کلیدیه اینه که اولا اینو بگم که این در واقع کانال برای ساز خاصی نیست. یعنی که من الان صرفا یه گیتار دستمه، به خاطر اینکه صادقانه اگه بگم نمیدونستم با دستام باید چیکار کنم. گفتم صرفا یه گیتار بذارم اینجا که چی میگم دستامو تحت کنترل داشته باشم و قرارم نیستش که راجع به سبک خاصی باشه. یعنی که خب مثلا من سالیان اخیر خیلی توجهمو معطوف به یه سبک خاصی کردم که خیلی با جدیت انرژیمو روی اون ماجرا گذاشتم، ولی خب از یه بک‌گراند موسیقی میام که خیلی در واقع ربط مستقیمی به کاری که الان میکنم نداره و نتیجه این ماجرا اینه که به اون در واقع موزیکایی که قبلا گوش میکردم، حالا از پاپ ایرانی گرفته، از حبیب گرفته که شاید مثلا تو بچگیام گوش میکردم، تو مثلا موزیکایی که بعداً گوش میکردم، از هیوی متال گرفته که تو زمان نوجوانیم گوش میکردم، تا مثلا راک پروگرسیو مثل کمل یا ایلوی، نمیدونم کسی میشناسه ایلوی یا نه. همه اینا هست. یعنی که ما راجع به سبک خاصی اینجا احتمالاً خیلی صحبت نمی‌کنیم. من همه این سبک‌ها رو همچنان گوش میکنم، حتی رپ فارسی، و ممکنه که هر ویدیویی مثلا ممکنه من یه روزی بیام اینجا یه ویدیو بگیرم راجع به یک کار از کوروش اقمایی حرف بزنم، یا یک کار از کولترین حرف بزنم، یا یک کاری از اشکان فدایی. یعنی اصلا خیلی چی میگن، صرفا فهم کنم که اتفاقی که میفته اینه که هر کدوم از اون موزیکایی که من فکر بکنم که یه چیزی میتونه به ما اضافه کنه، حالا میتونه به ما یه در واقع سواد ریتمیکی اضافه کنه یا میتونه بهمون یه ایده هارمونیکی بده، قراره که تو ویدیوها باشه. به خاطر همین مختصر بگم این ویدیوها نه راجبه در واقع ساز خاصیه و نه راجبه سبک خاصیه. من صرفا گیتار، شاید یه سری مثالایی مجبور شدم رو گیتار بزنم چون گیتار سازیه که بیشتر از سازا روش تسلط دارم، صرفا به خاطر همین. ولی فکر می‌کنم که همه اونا رو میشه روی سازهای دیگه هم پیاده کرد. این از این. نکته دیگه که دوست دارم بگم اینه که احتمالاً من تو بین این ویدیوهایی که اینجا میذارم احتمالاً روی یه سری از تاپیک‌ها یکم بیشتر از تاپیک‌های دیگه تاکید میکنم. یعنی اینکه ممکنه مثلا از من توی ویدیو سوم یا ویدیو مثلا دهم 15 ببینی که یه سری چیزایی خیلی بیشتر از چیزهای دیگه بهش اشاره میکنم. این به این معنی نیستش که مثلا من نمیدونم که قبلا به این موضوع اشاره کردم. این به این معنیه که صرفا اون موضوع خیلی اهمیت زیادی داره. نکته اول و فکر می‌کنم مهمترین نکته اینه که چجوری موزیک گوش کنیم، که میتونه هم مربوط به این باشه که چجوری وقتی با یه نفر حرف میزنیم حرفشو بهتر بشنویم، هم به این که چجوری موسیقی بهتر بشنویم. و اون اینطوری اتفاق میفته که کنجکاو باشیم، صرفا با اون چیزی که داریم میشنویم سوال بپرسیم از خودمون. منظورم از این ماجرا اینه که موقعی که مثلا موسیقی گوش میکنیم از خودمون دائم این سوالو بپرسیم که بیسیست داره چیکار میکنه، از چه درجه‌ای رفت به چه درجه‌ای، ببینیم تا چه حد میتونیم مثلا میتونیم بخونیم، ببینیم که مثلا فقط وکالو نخونیم، ببینیم بیس لاین هم میتونیم بخونیم، یا
به این توجه کنیم که درامره داره با چه ایده ریتمیکی کار میکنه. سوالایی از این دست فکر میکنم این باعث میشه که بیشتر با ماجرا درگیر بشیم و احتمالاً من تو همه این ویدیوها خیلی روی این ماجرا تاکید میکنم. اینا فکر میکنم کلیتاییه که الان به ذهنم میرسه که راجع به ویدیوها بگم، ولی میگم تو خلال این کاری که ما داریم میکنیم باید ببینیم که در واقع وقتی قدم در راه میذاری باید ببینی که راه خودش چجوری بهت نشون میده. ممکنه که اینا ایده های اولیه‌ای که الان تو ذهن من هست، ممکنه که بعداً اصلا ماجرا به سمت دیگه‌ای بره و کارهای دیگه‌ای بکنه، ولی الان فکر می‌کنم که کلیت ماجرا قراره که میگم فان باشه، راجع به ساز خاصی نباشه و راجع به سبک خاصی نباشه و صرفاً به ما این موضوع رو یادآوری بکنه که فرق موزیسین با غیر موزیسین به قول دوک الینگتون اینه که موزیسین میشنوه و غیر موزیسین نمیشنوه. و منظورم از شنیدن این نیستش که آیا ما میشنویم یا نه، چون همه ماها میشنویم. منظورم بیشتر اینه که آیا ما میشنویم که فلان آهنگ رادیوهد از درجه 1 رفت به 5 مینور یا اینا نمیشنویم. اینا چیزاییه که احتمالاً خیلی اینجا روش تاکید خواهیم کرد. این از این ماجرا. اتفاقی قراره نیفته، یعنی ویدیوهایی که احتمالاً اینجا ما نمیبینیم اینه که مثلا من میام مثلا تمرینایی بدم که چجوری رو سازمون رنده کنیم یا چجوری مثلا چیزای تکنیکی، یعنی تکنیک نوازندگی صرفا. فکر کنم که از این قبیل ویدیوها تو یوتیوب به اندازه کافی هست و شاید با کیفیت بهتر و فکر کنم دیگه نیازی نیست که من بیام راجبش اینجا صحبت کنم. کاری که من اینجا میکنم بیشتر اینه که من بیام یه ویژنی بدم، نه اینکه بیام بگم مثلا فلان موزیکو با تمپو 100 تمرین کنیم و مثلا بعد مثلا 2 هفته تمپومون رو برسونیم به 140. این اون کاری نیستش که من احتمالاً اینجا میکنم، چون صرفا یه چیز تکنیکیه و یه چیزیه که فکر میکنم به شما برمیگرده و اتاق تمرینتون. یعنی کسی دیگه ای اون وسط نمیتونه فکر کنم خیلی تاثیر عجیب غریبی بذاره. بخاطر خیلی این ماجراها یا این قبیل در واقع تاپیکا اینجا محل بحث ما نخواهد بود. چیز دیگه ای هم که محل بحثمون نخواهد بود اینه که مثلا من بیام اینجا بگم که نمیدونم 3 تا کلک برای اینکه فلان چیزو یاد بگیریم و 5 تا کلک برای اینکه کارهای دیگه یاد بگیریم. این مدل مثلا تریک یاد دادن و مثلا 5 راه برای اینکه طی مثلا 3 هفته فلان چیزو مستر کنیم، این مدل ویدیوها هم احتمالاً اینجا ازش خبری نخواهد بود. بیشتر دوست دارم که ویژنی که خودم نسبت به موزیک دارم و به آدمایی که احتمالاً این کانال رو میبینن نشون بدم. یعنی اونجوری که خودم موزیکو میبینم و اونجوری که دیدم کسایی که مستر هستن موزیکو میبینن، که میگم اکثرا اینطوریه که یه مقداری از این ماجراهای تکنیکی و اینا یه مقداری فراتره. یعنی طرف انگار که کسایی که واقعا مسترن انگار که اونور دیوار رو میتونن ببینن و میبینن که درسته که تکنیک مهمه، همه ما باید بتونیم در واقع یه مهارت متوسط رو به بالایی روی ساز خودمون داشته باشیم، ولی فکر کنم مثل حرف زدن میمونه. یعنی کسی هیچ موقع به این موضوع نمیاد، یعنی هیچ کنون از ماها به کسی دیگه یک کردیت نمیدیم بابت اینکه صرفا میتونه خیلی به زبان فارسی سریع حرف بزنه. بیشتر به این خاطر در واقع بهش کردیت میدیم که پیامی اگه برای گفتن داشته باشه. این از این. نکته آخری که دوست داشتم بگم اینه که احتمالاً من اینجا خیلی نمیام مثلا متد معرفی کنم یا کاری که میکنم احتمالاً بر اساس متد خاصی نیست، صرفاً همه چیزایی که توی همه این سالها از معاشرت با موزیسین‌های دیگه، بالاخص واقعا موزیسین‌های دیگه یا دوستایی که مثلا داشتم که از من موزیک بهتر میزنن و سواد بهتری داشتن، اینا بیشتر حاصل تجربیات من از این رهگذره و نه مثلا خوندن کتاب خاصی یا مثلا زدن متد خاصی. فکر میکنم این خیلی احتمالاً اینم قرار نیستش که مرکز توجه ما باشه. و یه نکته دیگه ای هم که دوست دارم بگم اینه که احتمالاً اینجا من هر چیزی که میذارم و در واقع به صورت نوشتار نوتی انجام نمیدم. یعنی که منظورم اینه که هر کاری که من اینجا میکنم شاید مثلا من بیام مثلا یه سری مثالایی یا یه سری چیزایی رو بیام توضیح بدم و در واقع میتونم که براش یه نوتی بذارم، کار خیلی پیچیده ای نیست. ولی خیلی موقع ممکنه که اصلا این کارو نکنم. یعنی که ممکنه تو بعضی از ویدیوها ببینیم که مثلا همه چی رو خیلی شسته رفته و ترتمیز اومدم نوشتم به صورت نوت و خیلی موقع ممکنه که این کارو نکرده باشم یا نکنم در آینده و این دلیل داره. و دلیلش اینه که ما گوشمون استفاده کنیم. یعنی من فکر میکنم که دنیای
این دنیایی که الان ما داریم توی زندگی میکنیم انقدر همه چیز به صورت شسته رفته و در واقع اطلاعات انقدر خلاصه شده و مشخصه، انقدر همه چیز انقدر ساده داره ارائه میشه، هم به صورت گفتاری هم به صورت نوشتاری، که بعضی موقع فکر میکنم گوش ما یا ذهن ما تنبل میشه از اینکه گوش کنیم ببینیم که حالا مثلا من اگه این آکورد رو دارم اینجا نشون میدم یا اگه دارم میگم مثلا فلان موزیک از فلان درجه میره به فلان درجه و آیا ما اینو میشنویم یا نه، شاید بهتر باشه بعضی موقع نوتیشنی نباشه برای اینکه بتونیم از گوشمون استفاده کنیم. و من مطمئنم که این در طولانی مدت خیلی بیشتر به ما کمک میکنه تا اینکه من همه چیزو بیام در واقع نوشته شده و عیان اینجا بگم. فکر میکنم اون خوبه، یعنی نمیخوام بگم که نمیخوام مذمتش کنم، ولی فکر میکنم که گوشمون رو تنبل میکنه. میگم من همه هدفم فکر میکنم بیشترین چیزی که اینجا احتمالاً قرار روش مانور بدم اینه که آیا ما از گوشمون داریم استفاده میکنیم موقعی که با موسیقی مواجه میشیم یا از گوشمون داریم استفاده نمیکنیم. فکر میکنم این مهمترین چیزیه که حداقل الان به ذهن من میرسه که بگم که واقعا مرکز توجه هر موزیسیانیه. فکر میکنم نه تنها من، یعنی هر جایی شما بری با موزیسینای دیگه فکر میکنم معاشرت کنی، ساز بزنی، اولین توقعی که از شما دارن اینه که بشنوی. همین. این بیشتر من فکر میکنم که این ویدیو رو طولانی نکنم به عنوان ویدیو اول این کانال. اینا چیزایی بود که الان به ذهنم رسید که بگم تو ویدیو اول و امیدوارم که از ویدیو دوم وارد مسائل در واقع دست به سازتری بشیم و خلاصه کیف کنیم دیگه. و در آخر این که خیلی من احتمالا اینجا یکی از چیزایی که احتمالا بازم اینجا خیلی ازش خبری نخواهد بود اینه که آقا این دکمه سابسکرایب رو بزن و نمیدونم لایک کن و برای دوستات بفرست. خیلی فن این مدل جمله ها نیستم. اگه که دوست داشتین میتونین که هر کدوم از این کارا رو انجام بدین، اگرم نه که هیچ. درود بر همه، امیدوارم که خوب باشین و تا ویدیویی بعدی.